سلام رفقا، مهدی هستم. به کانال من خیلی خوش اومدین. تو این ترفند از فتوشاپ قراره که یاد بگیریم چطوری متن دلخواه رو هر جایی که خواستید بندازید. پس ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. خب ما اینجا یه تصویری داریم که یه دیواری کنار سوژه‌مونه و میخوایم یه متنی رو روی این دیوار بندازیم. دو تا روش وجود داره. اولی این که از منوی فیلتر و استفاده از ونیشینگ پوینت که آموزشش رو توی ویدیو دیگه براتون گذاشتم که این بالا لینکش رو میذارم، اونم حتما ببینید تا این روش هم یاد بگیرید. تو این ویدیو یه روش دیگه بهتون یاد میدم. خب ابتدا از منوی سلکت گزینه سابجکت رو بزنید تا سوژه انتخاب بشه. کنترل جی رو بزنید تا یک کپی از سوژه‌مون گرفته بشه. به این صورت ابزار تایپ تول رو انتخاب کنید و متن مورد نظرتون رو تایپ کنید. این رو بزنید تا متن روی تصویر بشینه و به استفاده از ابزار موو بیاریدش دقیقا اینجا. خب حالا از منوی ادیت پرسپکتیو وارپ رو انتخاب کنید، یس رو بزنید، متنتون رو انتخاب کنید، وارپ رو بزنید و متن سر جای خودش قرار بدید. خب سعی کنید که این خطوط موازی باشه با خطوط دیوار و این رو بزنید تا متن روی دیوار بشینه. خب یه مقداری من تصویر رو زوم میکنم، روی قسمت خالی تکستمون کلیک میکنم، کلید آلت رو نگه میدارم و این زبون ها رو تا وسط میارم، اوکی میکنم، تصویر دقیقا جایگذاری میکنم. حالا از منوی فیلتر بلر گالری و تیلت شیفت رو انتخاب میکنم و قسمت هایی که عقب تره رو یه مقداری بلر بهش میدیم. این هم از نتیجه کار. شما میتونید با این روش هر متنی رو که خواستید هر جایی از تصویری که دوست داشتید بندازید. اگه این ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و تو کامنت ها حتما نظرت رو بهمون بگو. ممنونم از نگاهتون.